سلام دوست عزیز، خوش آمدید به یکی از آموزش‌های دیگر طرفان و تکنیک‌های کامپیوتر. امروز می‌خوایم متفاوت‌تر از روزهای دیگر یکی از طرفان‌های بسیار کاربردی رو برای شما آموزش بده. این طرفند ما مربوط به برنامه اکسل میشه که امروز می‌خوایم برای شما آموزش بدیم که چگونه میتونیم در صورتی که از طریق پروتکت شیت در یکی از شیت‌های اکسل رمز داده باشیم و رمز فراموش کرده باشیم، رمز از را بدون از اینکه به یاد بیاریم از بین ببریم. ببینید ما در شیت اول طوری که می‌بینید تغیرات نمیاد، شیت ما قفل شده. اما اگر ما بریم به شیت دوم در این تغیرات میاد. یعنی شیت دوم قفل نیست اما شیت اول ما قفل است. اگر ما بریم به ریویو، در رایبون ریویو اینجا ببین ان پروتکت شیت نوشته. زمانی که بالای کلیک کنیم میگه پسورد را تایپ کنین که این شیت توسط قفل شده. و ما او پسورد را به یاد نداریم. زمانی که پسورد دیگر را تایپ میکنیم میگه در پسورد چیست؟ not correct است، یعنی درست نیست، پسورد ما اشتباه است. پس حال میریم برای حل که چگونه میتونیم این پسورد از بین ببریم. خب فایل ما در اینجا وجود داره. اول باید چند شرط در نظر داشته باشیم. یک، برنامه ورنر باید در کامپیوتر ما نصب باشه. چگونه میفهمیم که نصب است؟ یعنی راست کلیک میکنیم میریم به نیو و در اینجا ببینید ورنر شکل کتاب ها را که داره این وجود داره. در صورتی که اینمی اگر در راست کلیک نیو وجود نداشت حتما باید برنامه ورنر نصب بکنیم. یک سافت بسیار وزنش کمتر است، 2 الی 3 MB یا نهایت 5 MB است. اگر این ما نداشته باشیم میتونیم از سایت گوگل نوشته کنیم دانلود ورنر و انتر بکنیم، به سایت رفته و این را دانلود بکنیم و بعد نصب بکنیم. اینجا ببینید سافت چه دارم و ببینید سافتش چقدر وزن داره، 3.05 MB. حالا ما این برنامه رو داریم، میایم بالا شرط دوم. شرط دومی است که حتما از این فایل ما باید یک کپی بگیریم. این گپ کاملا حتمی است. چرا؟ چون اگر در جریان مراحلی که من انجام میدم شما یک مرحله را اشتباه بکنین در اون صورت فایلتان خراب میشه و دیگه اون فایل ترمیم کرده نمیتونین. به این خاطر اولا باید یک کپی از این گرفته باشیم که اگر اشتباه کدام مرحله را درست انجام ندیم میتونیم که دوباره اصل فایلی که داریم از یک کپی دیگه گرفته و بالا و عمل دوباره اثر انجام بدیم. خب من از یک کپی هم میگیرم، راست کلیک کپی و راست کلیک پیست. حالا یک کپیش دارم، اصلیش هم موجود است، دیگه تشویش ندارم. مشکل نیست در اصلیش تغییرات بریم یا در کپیش. خب مثلا من در کپیش تغییرات میاریم، بالاش راست کلیک میکنم و بعد میریم بریم. بعد اینجا ببینید پسوندش پاک میکنیم. اینجا شرط مهمه که سومی که داریم که هم باید حتما در نظر داشته باشه، این است که باید پسورد فایل در پهلوی نام فایل حتما ظاهر باشه. اگر ویندوز تون ویندوز 10 میتونین به یک داخل فولدر برین یا به داخل دست پی سی، بعدن برین به ویو و در ویو گزینه فایل اکستنشن رو تک مارک بکنین. اگر این تک مارک نباشه در این صورت ببینید در پهلوی نام فایل نوعیت فایل ذکر نمیشه. اما اگر شما گزینه فایل اکستنشن یا فایل نیم اکستنشن رو تک مارک بکنین، بعد از این دیگه در پهلوی نام فایل نوعیت فایل هم ذکر است. اگر ویندوز شما ویندوز 10 نیست بلکه از ویندوزهای قبلی مثل ویندوز 7 است، در اون صورت باز به فولدر آپشن برید. میتونید در سرچ نوشته بکنین فولدر آپشن. وقتی فولدر آپشن نوشته کردین اینجا براتون میاد، بازش بکنین، برین به تب کنترل ویو و بعدا پایینتر بیاین، در این قسمت گزینه هاید اکستنشن فور نو فایل تایپ از انتخاب بکشین. اگر این انتخاب باشه این رو باید حتما از انتخاب بکشین. اما اگر ویندوز شما ویندوز 10 نیاز ندارین که مراحل طی کنین، فقط از ویو این گزینه رو تک مارک کنین. خب شرط سوم ما هم فهمیدین که حتما باید اکستنشن نمایان باشه، نوعیت فایل نمایان باشه. خب زمانی که نمایان بود بعضی راست کلیک رو نیم میگیم و بعد اینمی اکستنشن شپاک میکنیم و نقطه شپاک نمیکنیم. بعد از نقطه تایپ میکنیم زیپ ZIP و کلیک میکنیم و بعدا میگیم یس. بعدا داخل فایل زیپ ما را باز کرده، فولدر زیپ ما را، و بعدا میریم با فولدر اکسل. فولدر اکسل که باز کردین بعد برین با ورکشیت که باز کردین، چند شیتی که در داخل این فایل داشتین او رو بر ما نشان میده. ما فایل ما چند شیت داشتیم؟ 2 شیت. کدام شیت ما قفل بود، اول یا دوم؟ ببینید اگر اصل فایل ما مشاهده بکنیم کدام شیت ما قفل بود؟ شیت اول ما. پس در اینجا چی کار میکنیم؟ شیت اول ما را یک کپیش بیرون از این فولدر خارج میسازیم. ببینید به شکل کش میکنیم، درگش میکنیم، این یک کپیش بیرون آمد، شیت یک باز میکنیم داخلش. بر ما دبل کلیک کردیم میگه داخل چی باز شود.
میگیم داخل برنامه نوتپد انتخاب کرده اوکی میکنیم. زمانی که باز شد از اینجا فول اسکرین بازش میکنیم. بعدا میریم با فایند کنترل اف فشار میدیم که فایند باز شوه، یا میتونیم از قسمت ادیت هم بازش بکنیم فایند. و بعد در اینجا باید نشته کنیم پروتکت PROTECT پروتکت. و زمانی که فایند نکس بگیم بر ما اینجا با قسمت پروتکت بر ما پروتکشن رو پیدا میکنه. اما اگر ببینید ما همین شیت 2 رو یک خارج میسازیم یک کاپیشه، چون شیت قفل نیست. شیت 2 رو باز میکنیم نوتپد. اگر ما در اینجا کنترل اف بگیم فایند باز بکنیم نشته کنیم پروتکت، بعد زمانی که میگیم سرچ پیدا نمیکنه. چرا؟ چون شیت 2 ما قفل نیست. خب این رو دیلیت میکنیم، فعلا نیاز نیست. شیت 1 باز میکنیم، نوتپد انتخاب کرده و حالا میریم با فایند و پروتکت هم تایپ کردیم. پروتکت یا پروتکشن مشکل نداره و بعد میگیم فایند نکست. در این قسمت پروتکشن برام پیدا کرد. صرف هم یک پروتکشن وجود داره، دیگه چیزی پیدا نمیکنه. بعد اینا رو باید دقت داشته باشیم که از کدام قسمت این رو انتخاب بکنیم. این قسمت قوسی که شروع شده، براکتی که شروع شده، این از این قسمت شیت پروتکشن کلیک چپ محکم گرفته انتخاب میکنیم. مهمترین مرحله همین مرحله است. در وقت انتخاب باید دقت داشته باشیم اولین قوس یا براکتی که دوباره بسته میشه تا اونم قسمت باید انتخاب بکنیم. میریم انتخاب پیش میبریم، انتخابش میکنیم، انتخاب میکنیم و میبینیم که تا هنوز قوس بسته بر ما نامده و میریم در سطر دوم انتخابش میکنیم. ببینید این قسمت است، باید از این پیش نریم. اولین ببینید در اینجا شروع شده و در اینجا هم ختم شده. اگر در این وسط ها ببینیم به این شکل که شروع شده هیچ کدام ختمی از این قوس نداره، یه علامه بزرگ کوچک هم که بعضا میگن. خب تا این قسمت انتخاب کردیم، کدام چیز اضافه یا کم باید انتخاب نشه و بسیار با دقت انتخاب بکنیم و بعدا بک اسپیس در کیبورد فشار داده ایره پاک میکنیم. بعد میگیم چی شود؟ سیو شود. فایل بسته میکنیم. ببینید در این فایل که بیرون بود این تغییرات آوردیم. این شیت یکی که داخل خود این فولدر زیپ ماست اینو دیلیت میکنیم. یس میگیم و این فایل که تغییر آورده بودیم در داخلش این کپی میشه میاریم به داخل همین فولدر زیپ و بعد اوکی میکنیم. حالا این فایل تغییرات آورده شده ما رو در اینجا آورده. حالا این دوباره بسته میکنیم. میایم بو فولدر زیپ ما همین قسمت بود، ببینید همین فولدر بود. این حال چی کار میکنیم؟ نامش هم ببینید گروپینگ اند ساب توتال. این رو ببینید گروپینگ اند ساب توتال کاپیش است. این راست کلیک میکنیم، رنیم میکنیم دوباره و بعدا زیپ پاک کرده با جایش نشون میکنیم XLSX، یعنی پسوند اکسل جدید یا 2021 یا ورژنایی که بعد از 2003. و اینجا میبینید پسوند این چیز است XLSX. نقطه باید پاک نشد به شما. خب حالا بالای بیرون از این کلیک میکنیم تیوت. حالا بیرون از این کلیک کردیم میگیم یس. ببین دوباره شکل اکسل با خود گرفت، از حالت زیپ خارج شد و حالا داخلش باز میکنیم. طوری که مشاهده میکنین فایل ما بدون کدام مشکل از حالت پروتکت خارج شد. بیایم ببینیم که آیا خارج شده یا نشده. تایپ میکنیم میگن چیزا، یعنی دیگه فایل ما قفل نیست. اگر در ریویو بریم اینجا نشسته پروتکت شد، ان پروتکت شد نشسته نیست، به این معنا که فایل ما دیگه قفل نیست. بسیار با سادگی تونستیم که رمز شیت ما را از بین ببریم. یعنی اگر گاهی اوقات به یک شیتتان رمز میتین و رمزتان فراموشتان میشه، بسیار با سادگی میتین از همین طریقه رمز شیتتان از بین ببرید. اما گپ قبلی فراموشتان نشوه که حتما از فایلتان باید یک کپی گرفته باشید. چون اگر یک علامه یا یک حرف زیاد یا کم در قسمت نوتپد از پیشتان پاک شوه، در اون صورت این فایلتان کرپت میشه، خراب میشه. به این خاطر میگم حتما باید کاپیشه داشته باشید. بدون از اون مسئولیت بعدی به دوش خودتان. تشکر از اینکه تا هنوز ویدیو ما رو تماشا کردین. اگر از این ویدیو ما خوشتان آمده باشه ویدیو ما رو لایک بکنین. چینل ما رو اگر تا هنوز سابسکرایب نکردین سابسکرایب بکنین، زنگوله رو فشار بدین تا ویدیو جدید که آپلود میکنیم اونا رو هم مشاهده بکنین و همچنان این ویدیو ما رو میتونین با دیگران شیر بسازین از طریق صفحه فیسبوک یا از طریق تلگرام، هر طریق که میخواین با دیگران شیر بسازین تا اونا هم بتونن از این ویدیو مستفید شون. منتظر نظریات و پیشنهاداتتان هم هستیم.